Bonjour à tous, salam Bama. J'espère que vous allez bien. Ça fait un petit bon moment que j'ai pas publié de vidéo. C'est parce que j'étais vraiment occupé et perturbé un peu à cause de ce qui s'est passé au pays. bon دوستا قسمی که گفتم یک مدت زمان من نتونستم ویدیو براتون بگذارم به خاطر که مصروف بودم و همچنان حوادثی که در آخر اتفاق افتید دیگه همه ما روحاً چندان یعنی مورال خوب نداشتیم. به هر حالت دوستای عزیز، درس امشب ما لپرونو پرسونل ان فرانسه، ضمایر شخصی به زبان فرانسه است که خیلی بنیادی و اساسی است که شما باید اینا را یاد داشته باشین اگر شما میخواین گرامری زبان فرانسه را یاد بگیرین. و همچنان ما دوستا توصیه ما ای است که زیاد هم نپیچین سر گرامر که خسته کن شوه براتون درس خواندن. زیاد به نظر ما وکابیولر یا لغتتان زیاد کنین، لغت زیاد حفظ بکنین و همچنان تلویزیون یا برنامه رادیویی زیاد گوش کنین. این زیاد فایده میکنه و گرامر هم به این معنی که نخونین، گرامر هم باید کار کنین اما به حد نپیچین که خسته کن شوه. این متدی است که ما خودم استفاده کردیم در اوایل. بعد با زمان یک وقت میشه که شما یک کلید داره، مثلا نمی زبان هر زبان را که شما میخواین بیاموزین یک کلید داره. زمانی که کلی به دست شما آمد شما خودتان میتونین که زیاد چیزا را خودتان یاد بگیرین. به این خاطر زیاد سر گرامر کار کنین ولی زیاد نپیچین، از او که وکابیولرتان زیاد خوب کنین و تلویزیون زیاد ببینین اگر امکانات است، رادیو گپو زیاد گوش کنین. دوستا قسمی که گفتم les pronoms personnels en français، ضمایر شخصی به زبان فرانسه، les pronoms sujet که ضمایر فاعلی میشه که ما قبلا کار کرده بودیم. les pronoms réfléchis ضمایر انعکاسی میشه. les pronoms tonique ضمایر تاکیدی میشه و لپرونو COD یعنی کمپلمنت دوبژه دیرکت ضمایر مفعولی مستقیم و COI ضمایر کمپلمنت دوبژه اندیرکت ضمایر مفعولی غیر مستقیم که اینا درسای بعدی خود بود. امشب ما و les pronoms i یا les pronoms on ما فکر میکنم بهتر است که به هر پرونوم یک درس جداگانه تیار بکنیم بهتر است، به خاطر که اگر در یک درس اینا همیشه کار بکنیم هم طولانی میشه و هم خسته کن شاید شوه و هم برداشت خوب نخواد بکنیم. بنابراین ما les pronoms sujet را ما قبلا کار کرده بودیم. درس امروز ما لپرونو réfléchis ضمایر انعکاسی است. دوستا ضمایر انعکاسی لپرونو réfléchis ضمایر انعکاسی یعنی چی؟ le pronom indiquant qu'une action est réalisée par le sujet lui-même. به چی مانا؟ ضمایر انعکاسی اینجا ببینین indiquant بیان میکنه qu'une action که یک عمل est réalisé انجام شده par le sujet lui-même توسط ضمیر یا توسط خود شخص که البته منظوری است که شخص یا همی ضمیر سوژه منظورش همی ضمیر است یا که جو باشه یا تو یا ایل یا ال باشه که یک عمل بالای خود انجام داده. مثلا به عامیانه میگم براتون به زبان خود ما میگیم ما دستای خدا میشویم، ما دستای خدا میشویم، ما لباس خدا میشویم یا میگویم که ما دستای خدا شستم. همین میشه لپرونو réfléchis. و ببینین قسمی که گفتم یک عملی است که شخص یا ضمیر بالای خود انجام میده. قسمی که با je me میشه me، با تو میشه تو، je بالای خود انجام میده، تو بالای خود انجام میده، il یا elle بالای خود انجام میده. مثلا je با je میشه me، با تو میشه تو، با il یا elle میشه se، با nous میشه بازم nous
با وو میشه وو، با نو میشه نو، با وو میشه وو، با ایل یا ال جمع میشه بازم سو. je me، tu، te، il یا ال سو، نو، وو، il یا ال جمع سو. ببینید مثال داریم دوستان. je me lave les mains، je me lave les mains، ما دستای خودم میشویم avant et après chaque repas. avant یعنی قبل et après و بعد chaque repas هر غذا. chaque یعنی هر و repas غذا. je me lave les mains avant et après chaque repas. ما دستای خود قبل و بعد از هر غذا میشویم. ببینین قسمی که گفتم je بالای خود انجام داده که گفته je me lave، ما دستای خودم میشویم. دوستان از زیاد جای میشنوم که بعضی دوستای ما میگه je me lave mes mains. متوجه باشین که خیلی مهم است. هیچ وقت نمیتونین شما بگین که je me lave mes mains. اینجا بازم je me lave les mains. متوجه باشین. ببینین که تو ضمیر تو بالای خود انجام میده. ببینین tu te lèves، tu te lèves à quelle heure le matin. دوستان اینجا لیو یا لیوه اینجا معنایش یعنی از خواب چند بجه بیدار میشی. tu te lèves à quelle heure le matin، tu te lèves à quelle heure le matin. تو ساعت چند بیدار میشی یعنی صبح ها، یعنی صبح. و متوجه باشین که je me tu te réveilles، il یا elle se réveille، این هم معنای از خواب بیدار شدن هم معنی میده. قسمی که ما کار کرده بودیم اما اینجا ببینید دوستا لیو یا لیو زیادتر معنای دقیقش است که یک جای شما خیستن هم معنی میده که یک جای بلند شدن. یک جای مثلا شیشته هستین میگن که ما je me lève یعنی ما بلند میشم، ولی اینجا هدف از اینجا این است که از خواب چند بجه بیدار میشی بلند میشی. tu te lèves à quelle heure le matin، یعنی تو صبح ساعت چند بیدار میشی. il یا elle se brosse les dents tous les matins. او مرد یا او خانم دندانای خود برس میکنه هر صبح. se brosse یا se brosser les dents دندان برس کردن. les dents دندان ها. tous les matins هر صبح. il یا elle se brosse les dents tous les matins. nous voyons dans 2 jours. nous voyons dans 2 jours. ما همدیگر خود را میبینیم تا 2 روز دیگه. ببینین که با نو باز نو شده. nous voyons dans 2 jours. دوستا قسمی که فکر میکنم فعل voir کار کرده بودیم که je vois، tu vois، il یا elle voit. nous voyons، vous voyez، il یا elle جمع voit. nous nous voyons dans 2 jours. ما همدیگر خود را تا 2 روز دیگه میبینیم. اینجا ببینین با vous بازم vous آمده. vous vous appelez comment، vous vous appelez comment. دوستان اینجا یک کمی چی هست ببینین. vous vous appelez comment در حقیقت ترجمه اصلیش است شما خود را چی صدا میکنید، ولی هدف چیست؟ هدفی است که نام شما چیست. در زبان فرانسه شما اگر میخواین از یک کس که البته به شما برش میگن vous میگن، شما باید بگوین vous vous appelez comment، vous vous appelez comment اسمتون چی است. ولی در حقیقت ببینین اینجا از لپخون réfléchi استفاده شده. ببینین vous vous appelez comment شما خود را چی صدا میکنید. در زبان فرانسه je m'appelle، tu t'appelles، il یا elle s'appelle قسمی که کار کرده بودیم ما. vous vous appelez comment اسم شما چی است. و اینجا جمع است. ببینین il یا elle se prépare pour le dîner، il se prépare pour le dîner. آنها آقایان یا خانم ها se prépare، se prépare prépare یعنی préparer آماده ساختن. زمانی که شما میگین je prépare یعنی ما آماده میسازم که یک je prépare un dîner، ما یک غذای شب آماده میکنم. ولی اینجا زمانی که میگیم se prépare خود را آماده میکنن pour le dîner.
ایل یا ال se prépare pour le dîner. آنها خود را به خاطر غذای شب آماده میکنند. امیدوار هستم که این درس مفید واقع شده باشه و امیدوار هستم که واضح بوده باشه چیزایی که گفتم و در درس بعدی ما لپخونو تونیک کار میکنیم و تا درس بعدی شما رو به خداوند میسپارم. شب و روزتون خوش.